همیشه اوتو میزنم به این حالت. ببینید چون پارچه پاتیزه خیلی راحت با قیچی من میتونم این کار رو انجام بدم برای شما. این شد یقه گلابی به این حالت، نه زیاد بازه نه بسته و راحت روی سر شما داخل میشه. حالا اینو قرار میدم به همین شکلی که هست، دوختم به طرف رو. ببینید میگم راحت تر از اون یقه گرد پشت جافدار بود، اینو قرار میدم راحت سرشونه ها رو هم دیگه. به این شکل قرار میدیم. ببینید از این طرف کنم که شما ببینید این روی پارچه هست، اینم روی جلوی پشت شما و جلوی شما، دو طرف رو رو قرار میدم رو هم دیگه. این وارونه است، این پشتم وارونه است، ولی دوتای روها روی هم دیگه قرار گرفتن. قرار میدیم، یه مقدار جادوخ برای پشت بوده، عقب میشینی میکنیم، یه مقدارم از این طرف سنجاق میزنیم، یه سنجاق هم این قسمه. و حالا ببینید سجافی که داشتی مربوط به پشتمون بود قرار میدیم روی این یقه گلابی به این شکل. انتها رو قشنگ میذاریم رو هم دیگه و دوست. تا جایی که احساس کنیم اون سجاف یقه گلابی هست یه مقدار سوزن میفته پایین، حدود یه میلی خیلی کم زخیم تر میفته پایین، از اینجا سوزن فرو تو کار پای بالا به این شکل گردش میکنیم و مجددا با یه پای دوخت میریم. دوباره این قسمت هم همینطور هست، سرشانه ها رو جفت کنیم، این قسمت ادامه میدیم، میان تا خلید این قسمت. این قسمت داره زخیم میشه به دلیل این یقهی که داشتیم سجاف شده بود در سرشانه. زخیمی سوزن فرودکار پای بالا میچرخه و دوخت سرشانه رو اجرا میکنه. هیچ فرقی نمی کنه، این هم گرده، این یقه هم گرد هست، در نتیجه چند تا سجا چرت اینجا قرار میدم و گوشه های یقه رو ظریف میکنم به این شکل. کار تمیزتری رو داشته باشه. خب حالا اینو برش میگردونم، ببینید کار برمیگرده به این شکل. این قسمت یقه جلو هست، اصلا نباید دوخت سرشانه های ما پیدا باشه. ما تمام این سجاف های پشت که اینطوری عمل میکنه و اجرا میکنه و دوخت میکنیم، نگاه کنید میخواییم این قسمت تمیز باشه. ببینید میخواییم وقتی گردن یه مقدار یه وقت گردن رو به سمت راست چپ میدیم، این ریشه های لباس پیدا نباشه تو گردن. ببینید به این شکل تمیز دوخته بشه. ببینید هم داخل که وارونه لباس، هم رو ببینید تمیزه، هیچ دوختی پیدا نیست. اینو اوتوش میزنیم. به این شکل. از وارونه میتونیم اوتو بزنیم. چرتایی که زدیم باعث میشه که یقه راحت‌تر. این هم قسمت پشت، این هم قسمت جلوی یقه. ببینید حالا ما پنسا رو ندوختیم، مگه یه حالت اینطوری برای شما داشت. بیس این هم یقه گلابی شد به این شکل.
اگر هفت بود یه حالت مستقیم تری داشت به این شکل، ولی یه مقداری ما تو گود کردیم یقه گلابی. متشکرم از توجهش. در این قسمت یقه گرد باز شما آموزش دیدیم، یقه گلابی یا هفت هم آموزش دیدیم، روش دوخت رو یاد گرفتیم. در این قسمت یقه خشت رو میخواییم به شما آموزش بدیم که از همون یقه گرد پشت و سجاف استفاده میشه. اینجا یه سانت جا دوختو یا یک الا دو سانت پایین کمر جا دوختو گذاشتم، پهلو رو قیچی میزنم و حلق آستین رو به این شکل سنجاق بزنید که تکون نخوره، به این حالت به همون مقدار 7 الی 8 سانتی متر رو میچینید به این شکل. زاویه ها رو مواظب باشید دقیقا با اندازه هم در بیاد. ببینید من یقه قسمت خشتم رو چیدم، این قسمت هم زاویه رو انجام دادم. خب پس فقط این قسمت ببینید به حالت دست رو گردش میکنم به این شکل، این سجاف یقه هست که باید این خود لباس در بیاد، این یقه سجاف و این هم یقه خشت هست که برشو. خب این نیاز داره به لایه چسب. برمی داریم از یه مقدار لایه چسب. سجافمون رو قرار میدیم رو اون، ببینیم به این شکل. قسمت دو توی رو پارچه باید داشته باشیم دوستی بکنشه و قسمت زبری پارچه رو میزنیم روی بارونه سجافمون به این شکل. پارچه ما چروک داشت، ببینید الان که باز شد مقدار چروک داشت. من اینو الان مجددا قیچی میکنم که کار تمیزه. ببینید از اگه یه همچی موردی پیش اومد شما اینو مرتب کنید جوری که از ابتدا نه آنچنان که یه وقت یقتون مشکل پیش بیاد. دوباره این لای چسبتون رو تا بزنید، به نظر میسه لای چسب ما مقداری دقیق میچینیم که کار تمیزی داشته باشه.
فقط به دلیلی بود که یه مقدار پارچه ما چوبیک بود. مجددن این اضافه های لای چسب رو من در میارم که کار تمیزی داشته باشیم، زیر کارمون ذخیره نباشه. به این شکل قرار میگیره. الان دقیقه اتو میزنیم.